اینجا عکس نفران گذاشته شده است که رنج شکنجه در تاجیکستان را میکشند. اکثر این نفران فعلا در قید حیات نیستند و به گفته نزدیکانشان بر اثر شکنجه جان دادند. سال 2013 در نخست نمایش عکس های قربانیان شکنجه همگی 9 عکس پیشنهاد شده بود، اما با گذشت 5 سال این آمار یک برابر افزود و فعلا در اینجا عکس 18 نفر آنهای گذاشته شده است که بر اثر شکنجه یا جان خود را از دست دادند و یا معیوب شدند. ائتلاف جامعه شهروندی ضد شکنجه و به جزای در تاجیکستان با نمایش عکس های اشخاص شکنجه شده توجه جامعه را به این مسئله جلب کردند. قربانیان شکنجه، اعضای اویله آنها و اینچنین ادوکات ها سالها کوشش میکنند، تلاش میکنند که هر یک حالت شکنجه و مناسبت غیر قانونی از روی حالت ها تفتیش سمرانوک بزرگانده جوابگاران و جوابگاری جنایتی جلب کرده شد. یکی از آنهایی که امسال عکسش در قطار آنهایی که شکنجه شدن جای گرفت این عبدالرسول نظروف میباشد که او 28 ماه مرد امسال از جانب کارمندان شعبه کارهای داخلی ناحیه سینا بازداشت شد و بعد یک روز نزدیکانش جسدی او را گرفتن از بیمارخانه. حامیان حقوق انسان پیشنهاد کردند که برای پیشگیری از شکنجه جزا را نسبت اشخاص شکنجه کننده پرزور کنند. تنها اون شخصی که شکنجه میکنند جزا دادن کم است. باید اگر سرداری مثلا تصور میکنیم که در یک نوریه در یک ماه یک دو مراتبه شکنجه شده است و مسئله جوابداری سرداری شما را گذاشتن نکنند. تو اون وقتی که سردار جوابداری را حس نمیکنند و من باوری دارم تاجیکستان همین خیلی است. اگر سردار باید همین کار را نکنید سخت استد اون پایان این کار را نمیکنند. برای همین از شما خواهش میکنم، من چند نفر شما رو اینجا میشناسم، خیلی از شما خرسندم که اومدید. همین مسئله رو اومدید جوابگری، نه اینکه یک آدم های اجرا کرده همین جنایت، بلکه از آن جمله راهبرا هم همون نفره که مثلا جنایت میکنند بگذار سردار شده یا میلیسیا سال آینده پگان خود را نگیرند. با این همه مسئولین ائتلاف ضد شکنجه میگن امیدوارن در سال آینده آمار اونهایی که شکنجه شدن و عکسشون در این قطار جای میگیرد زیاد نخواهد شد. مولا رجب یوسفی، افسانه اکابرشو، آزادی، دوشنبه.